محمد افتخار آفرینش، جهان معرفت دریای بینش، پناه پادشاهان و امیران، چراغ خلوت روشن ضمیران، دلش آیینه هر دو جهان بود، بدو عالم چه راز از وی نهان بود. براق آن شب که بر 7 آسمان راند، کدامین رمز و راز از وی نهان ماند. کند گر وصفش از مهتاب ماهی، کجا گوید کمالش را کماهی. جهان با شرع وی خرم بهشتیست، وگرنه دوزخ تاریک و زشتیست. کند گر وصفش از لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. کسی که از شرع پاکش سر کشیده است، بدو عالم یقین کیفر کشیده است. از آن شد صدر دین و خواجه شرع، که او بود اصل خلقت دیگران فرع. بود زان نور این خورشید اعظم، فروزان طاق و ایوان دو عالم. جلالش طاق کسری را شکسته است، جمالش دست ماه از پشت بسته است. چو آمد بر زمین این مه پدیدار، نشیند ماه گردون رو به دیوار. طریق رستگاری آن کند طی، که گیرد در دو عالم دامن وی. شفیع خاکیان فردا همین است، چرا کو رحمت للعالمین است. خدا او را ز رحمت آفریده است، ز دیگر پیشوایان برگزیده است. نمیگویم عطا کن مال و جاهم، من از لطفت همین توفیق خواهم. که بر دین محمد زنده باشم، دل از مهر خدا آکنده باشم.